یه سوالی که این روزا خیلی من دریافت میکنم در مورد اینه که چجوری زبان انگلیسیمون رو تقویت کنیم و اینکه بتونیم تو آزمون‌های بین‌المللی مثل آیلتس و تافل شرکت کنیم و نمره خوبی بگیریم. این سوال دو بخش داره. یکی اینکه چجوری زبان انگلیسیمون رو تقویت کنیم که تو زندگی روزمره بتونیم خوب صحبت کنیم و منظور دیگران رو متوجه بشیم، و بخش دوم اینکه چجوری تو امتحان‌های بین‌المللی مثل آیلتس و تافل شرکت کنیم و نمره دلخواهمون رو بگیریم. که من اینها رو تو چند تا ویدیو برای شما توضیح میدم. امروز به طور خاص میخوام در مورد آزمون‌های بین‌المللی صحبت کنم و آزمون آیلتس که خودم تجربهش رو دارم و هر چی که در موردش میدونم با شما در میون بذارم. در مورد آزمون‌های بین‌المللی مثل آیلتس و تافل اهمیت موضوع همینقدر هستش که یه دونه دانشگاه میاد تو اون سر دنیا سطح زبان شما رو با این آزمون مورد بررسی قرار میده و نمره‌ای که شما تو این آزمون میگیرید رو به عنوان یکی از معیارهای پذیرش میپذیره. پس با این حساب میتونید متوجه بشید که این یه آزمون بسیار استاندارد و جهانی هست و خیلی جاها قبولش داره. آزمون آیلتس معمولا نمره‌ش 9 محاسبه میشه و 4 تا اسکیل شما مثل رایتینگ، لیسنینگ، اسپیکینگ و ریدینگ رو بررسی میکنه که خود این آیتم ها هم یعنی این اسکیل ها هم از 9 نمره‌شون محاسبه میشه. روش نمره دهی فاینالش هم به این صورته که تمامی این نمرات با هم جمع میشه، اوریج این نمرات معمولا به بالا گرفت میشه. به عنوان مثال اگه شما 7.4 گرفته باشید معمولا 7.5 و اگه 7.6 گرفته باشید معمولا به 8 گرفت میشه. که توی کارنامه نهایی آیلتس هم معمولا نمرات به صورت A1 A2 B1 B2 و C1 و C2 نمایش داده میشه. حالا فرض کنیم که ما میخوایم امتحان آیلتس بدیم. برای اولین قدم پیشنهاد من اینه که شما با یک گوگل ساده لیست مراکز و مؤسسات مجاز آزمون آیلتس توی کشور رو پیدا کنید و به اون مؤسسات مراجعه کنید و برای یک ماک ثبت نام کنید. ماک یعنی چی؟ ماک یه آزمایشی کاملا شبیه سازی شده آزمون اصلیه که خیلی ارزان‌تره و شما میتونید تجربه یه آزمون اصلی رو با قیمت خیلی پایین‌تر داشته باشید. بعد از اینکه نمره ماکتون اومد، حالا با توجه به ددلاینی که دانشگاهتون بهتون اعلام کرده یا زمانی که میخواید مهاجرت کنید، میتونید برنامه مطالعاتی خودتون رو بچینید. اگه تایمتون حدود 1 سال یا یکم بیشتره، پیشنهاد من اینه که تو هم مؤسسات که گوگل کردید، کلاس‌های آنلاین یا حضوری ترمی که آمادگی آیلتس رو ثبت نام کنید و بعد از گذروندن اونها برید سراغ آمادگی آزمون. ولی اگه تایمتون کمتره و نزدیک ددلاینه و باید نمرتون رو اعلام کنید به دانشگاه، پیشنهاد من اینه که تو ورکشاپ‌ها و دوره‌های 1-2 روزه هر کدوم از اسکیل‌ها شرکت کنید و تکنیک‌های مربوط به هر اسکیل رو یاد بگیرید که بتونید زمان امتحان بهترین عملکرد رو داشته باشید. ببینید موضوعی که در مورد آیلتس مهمه اینه که از نظر من آزمون آیلتس بیش از این که دانش شما رو مورد آزمایش قرار بده، عملاً یک آزمون تکنیکی هستش. زمانی که شما سراغ سوالات ریدینگ میرید، خیلی مهمتر از اینکه چقدر لغت بلدی، مهم اینه که بتونید نوع سوال رو تشخیص بدید و تکنیک دقیقاً مناسب اون سوال رو پیاده سازی کنید. به عنوان مثال خیلی از آدم‌ها اصطلاحاً وسواس حفظ کردن لغت دارن. حالا 504 1100 یا هر کتاب دیگه‌ای رو شروع می‌کنن و از صفحه اول جلو میرن و تک تک اون لغات رو حفظ می‌کنن به امید اینکه یه نمره خیلی خوب تو ریدینگشون میگیرن. ولی زمانی که شما میرید و توی آزمون اصلی قرار میگیرید، باز هم لغت‌هایی هستن که نه تو اون کتاب‌ها گفته شدن و نه اصلا قراره که شما یاد بگیریدش. و زمانی که با اونا مواجه میشید می‌بینید که ای بابا من باز هم لغت بلد نیستم. پس لغت حفظ کردن استراتژی مناسب نیست برای آیلتس. یه سطح متوسطی از دانش وکب کافیه برای این آزمون و از همه مهمتر اینه که بدونید در قبال هر لغت و هر سوال توی ریدینگ باید چه واکنشی رو نشون بدید. پس با همین مثال میشه به همین نکته پی برد. پیشنهاد من اینه که شما با یه لولی که از ماکتون به دست میاد حتما یه پلن برای آیلتستون داشته باشید و تاریخ امتحان رو حتما برای خودتون مشخص کنید. این کمک میکنه که شما هدفمندتر و با توان و توانایی و هدف مشخصتری تلاش کنید و یه نظمی تو مطالعه‌تون داشته باشید. در ویدیوهای بعدی
مسائل بیشتری رو در مورد آزمون باهاتون در میون میذارم و مثل همیشه اگه از این ویدیو خوشتون اومد ما رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدیمون با خبر بشید. اگه خوشتون هم نیومد بازم ما رو سابسکرایب کنید. مجانیه دیگه. قربون روی ماه تک تکتون.